Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Example number 5 of journal entry. Journalize the following transaction in the book of ABC Limited for March 2019. So like rest of the examples, so first of all we have to draw the format and mention the title. See, I have mentioned the title, Journal of ABC Limited for March 2019, right? So first, let us go for the first transaction and see how we can record it. See, it is mentioned capital introduced into the business amount 2 lakh through bank account. This time, capital is introduced through bank. In the previous example, if you remember, capital was introduced in the form of fixed asset, in the form of cash, in the form of this one or that one. In this case, capital is introduced in the form of bank account. It means capital is introduced to the bank account of the business. به این معنی که سرمایه از طریق بانک اکانت چی شده؟ به بزنس معرفی شده. پس اگه پگه شده در اینجا دو اکانت ما داریم. یک اکانت خو به شکل نرمال چی است؟ کپیتال اکانت است و اکانت دوم ما چی است؟ بانک اکانت. درست است؟ پس دو اکانت شد. یک اکانت ما بانک، اکانت که دیگه ما چی است؟ کپیتال اکانت. کپیتال اکانت ما خو مربوط به کپیتال است، میفهمیم. و بانک ما مربوط به چی است؟ مربوط به اسست است. درست است؟ کپیتال در اینجا اینکریز میشه. کپیتال چی میشه؟ کپیتال اینکریز میشه. درست است؟ کپیتال اینکریز میشه، بانک اکانت هم که یک نوع اسست است یا چی میشه؟ یا اینکریز میشه. چرا اینکریز میشه؟ به خاطر اینکه تعداد چی میشه؟ زیاد میشه. اول خب فهمیدیم که دو اکانت است. بانک اکانت ما زیاد میشه و کپیتال اکانت هم همچنان چی میشه؟ زیاد میشه. چرا زیاد میشه؟ به خاطر که سرمایه معرفی میشه. در بانک اکانت داشتی که دپوزیت چه مقدارش چی میشه؟ زیاد میشه. یا اینکریز یا اینکریز. دو دیگه چی؟ Increase in capital is called credit. Increase in asset is called what? Debit. پس یک دانش دبت شد، دیگه چی شد؟ کردیت شد. تاریخش اول ریکارد کو چند؟ تاریخ چند؟ تاریخ یک. پس اکانت های تا ریکارد کو؟ کدام اکانتی که دبت میشه اول ریکارد کو؟ بانک اکانت. درست است؟ بانک اکانت یا بگی تو what؟ تو کپیتال. به می سادگی تو کپیتال اکانت. مقدارش چند؟ مقدارش ریکارد کو. Amount is equal to 2 lakh. 2 lakh on this side and go on the other side, record 2 lakh on that side. یام چی شد؟ ریکارد. بخش دومش چی گفته؟ گفته good sold to the customer cost is 20,000 but amounted 40,000. در اینجا ما جنس به مشتری میفروشیم. قبلا یک ویدیو رو ریکارد کرده بودم، در اونجا ایره ما با سه بخش گرفته بودیم. سه اکانت دیگه نمیه. یک اکانت ریسیوبل میه، چون به خاطر که جنس به قرض فروختیم. نه good sold to the customers کلمه کش ذکر نشده. یک اکانت ریسیوبل میه و اکانت دیگه چی میه؟ سلز میه. درست است؟ پس دو اکانت اینجا ما می داشته باشیم. یک اکانت ما سلز میه، یک اکانت دیگه ما چی میه؟ اکانت ریسیوبل. چرا اکانت های دیگه نامد؟ چرا؟ به خاطر از اینکه در مثال قبلی ما طور گرفته بودیم که یک اکانت سلز میامد، یک اکانت ریسیوبل و یک اکانت هم پروفیت میه. فعلا ما پروفیت صرف نظر میکنیم، بعد پروفیتش در اینکم استیتمنت دوباره چی میشه؟ بررسی میشه. درست است؟ So let us find out the group of each. So of course sales belong to revenue and account receivables belong to asset, right? If we sell, our revenue increase, but of course our asset also increase. If sales, which is revenue, it increase, it become credit, but account receivable become what? Become debit. So we have two accounts. One account is debit and the second account is credit. So please record this one also. Which account is debit? Account payable. Account receivable. Account receivable is debit. And which account is credit? Sales is sales account is credit. How much is the amount? The exact amount to be recorded. 40,000 to be recorded. That's 40,000 to be recorded. مگر یک چیز باید متوجه باشین. اگر فکر به طور مثال در این قسمت ما به طور مثال کامپیوتر هم فروختم و غیره چیز دیگه فروختم میشد، با دو صورت من یه چی ریکارد میکردم؟ نوشته میکردم اکاونت ریسیبل تو کامپیوتر و تو پروفیت. اونم باز تفاوتش هم میگرفتم. به طور مثال میگفت که یک کامپیوتر از قیمتش $8 مگر ما به 10 فروختیم. با نوشته میکردم که اکاونت ریسیبل 10,000، کامپیوتر 8,000 and profit 2,000. او در قسمت فکس اسید است، مگر چون یک نوع گودز است، باز فایدهش در آخر میتونه چی شه؟ سنجش. درست است؟ بعد مستقیم دمی اکانت گرفتم. چند هزار؟ 40,000. 5 شماره 4 رو ریکارد کن. 4 چی گفته؟ گفته customer paid amount 35,000 and refused to pay the rest of the amounts.
The company considered the remaining amount as bad debt. خیلی ببینیم در اینجا مشتری از ما شما چند قرضدار شد در شماره بالا 40,000 روپیه قرضدار شد مگر کاستومر خواسته که تنها 35,000 روپیه بپردازه. It means customer is paying only 35,000 out of 40,000. So if customer is paying 35,000 out of 40,000 and he is refusing to pay the remaining amount, we are not giving discount. اگر شما بخواین که discount بتین باز یک اکانت چی میه؟ discount میه. مگر در اینجا این آدم خودش نمیخواد چی کنه پیسه رو بپردازه و کمپانی را منایس چی به نظر میگیره؟ منایس بد دت به نظر میگیره. یعنی اگر شما آفر کردن گفته برو خیر نتی دیسکانت است اگر خودش به زور نپرداخت با چی است؟ یک نوع بد دت. درست است؟ خب این حال ما از مشتری اگر پول دریافت میکنیم چند اکانت اینجا میه؟ یک اکانت ما کش میه، یک اکانت ما اکانت ریسیوال میه و اکانت دیگه که چون به خاطر که اگر ما برشان آفر میکردیم با اینجا چی میومد؟ دیسکانت الاود میومد. مگر چون اونا که به خاطر که به زور نمیپردازن ما اکانت دیگه خود برنامه چی میگیریم؟ به نام بد دت میگیریم. درست است؟ بد دت به این معنی که پیسه ما را یادم نمیپردازه. درست است؟ این حال گروپ هایش رو تعیین میکنیم. کش یک نوع اسست است و چند دونه جانمرگ دیگه شم. اکانت ریسیوال هم یک نوع اسست است. بد دت یک نوع اکسپنسز است. گرچه که لاس است و ما اکسپنسز میگیریم. If you receive cash from the customer, balance of this one increase, but balance of account receivable decrease. Balance of expenses also increase. Increase in the asset is called debit, decrease in the asset is called credit, and increase in the expenses also called what? Debit. So we have two debit account and one credit account. So please record it here. Okay, record which account is debit? Cash account, number one. Next account which is debit, bad debt account. And which account to be credited? Account to account receivable. For this one also you can mention to account receivable. Now mention the balance. How much cash you have received? I have received 35,000 cash. How much you have offered or he did not pay? Amount of 5,000. How much there was the total amount? The total amount was amount of 40,000. So this one is also recorded, right? Go for the next before to go, so please remove this part. این قسمت پاک میکنیم که جای ما چی شد؟ آزاد. درسته؟ بریم طرف شماره 6. Amount 3,000 received from the customer which was previously considered as bad debt. مشتری که قبلا به نحیث بد دت ما مد نظر گرفته بودیم آلیا ما گیرش کردیم یا خودش رحم در دلش رفتید پیسه ما رو چی کرد؟ پس آورد. این که مشتری برات پس پیسه رو آورد در اینجا دو اکانت چی میشه؟ ایجاد میشه. کدام از اکانتاش؟ یک اکانتش کش اکانت است، دیگه اکانتش به نام چی میگیریم؟ میگیریم به نام بد دت. به نام چی؟ بد دت. ببخشید این بد دت نه بلکه بد دت ریکاورد. درست است؟ بد دت ریکاورد. چرا بد دت ریکاورد؟ به خاطر که پیسه ما رو دوباره چی میکنیم؟ ازش کاور میکنیم. بد دت ریکاورد. و اگر یک چیز دیگر متوجه باشید دوستا، اگر اینجا به طور مثال مشتری پس برات آمد قبلا از پیشت رفته بود یا مشتری گم شده بود تو گفتی والا یادم پیسه رو دیگه نمیپردازه این منیز بد دت گرفتی. یک حالت خینمی که آمد مشتری پیسه خود داد میگیری که کش اکانت و بد دت ریکاورد. حالت دو مشتری میگه نه بدر همون 3000 یا همون 5000 چی که از همون پس در اکانتم نوشته کو پس مرا قرضدار نشون بده ما 100% پیسه تو میارم ما نگرفتیم بدر. در اون صورت با چی میگیری؟ در اون صورت با تو پس نوشته میکنی به جای کش با نوشته میکنی که اکانت ریسیوال بودی دبت میشه در مقابلش باز کدام اکانت کردیت میشه؟ اینمی اکانت که فعلا میگیریم کدام است؟ به نام بد ریکاورد. درست؟ یعنی خلاصه به چه رقم ازش حصول میشه؟ If customer pay through cash to bad debt recovered. If customer again consider this one as account receivable, it means he promised to pay in the future. Again consider it as account receivable to bad debt recovered. یا با جای اگر کدام چیز دیگه پرداخت بتا مثلا یک کامپیوترش گرید نمیگیری computer account to bad debt recovered. درست؟ Please take this point also in your mind. That these are important, so please take it. But in this example, we assume that we receive it in the form of cash. درست؟ یه چی میگیریم؟ دریافت میکنیم. خوبه؟ Cash belong to asset and bad debt recovered is a type of revenue, right? So, asset. If you receive cash, definitely asset increase. This one also increase. Increase in the asset is called debit, but increase in the revenue is called what? Credit. So now you can record it. Which date? Date is 6. So please record this one. Cash account become debit.
and against this one which account become credit? Bad debt recovered. Bad debt recovered account. How much is the amount? Amount is equal to 3000. چقدر است amountش؟ amountش هست 3000. 3000 این طرف ریکارد میکنم و 3000 این طرف چی میکنم؟ ریکارد میکنم. درسته؟ شماره 8 بعدیش ریکارد کرده. 8 چی گفته؟ گفته cash deposited into bank account. When cash is deposited into bank account, in this case we have two accounts. One account is cash account and the second account is bank account. چرا اینطور است؟ به خاطر که پول در بانک رفته چی شده؟ دپوزیت شده. پس دو اکانت از دیگه چی باید باشه دیگه؟ پول در بانک رفته. پس یکیش کم شده دیگه چی شده؟ زیاد شده. اینا وقتی که پول در بانک میره پول پیش تو چی میشه؟ تعدادش کم میشه. میشه کم نمیشه. درسته؟ اول ببخشین گروپش. کاش یک نوع اسید است و بانک هم یک نوع چی است؟ یک نوع اسید. وقتی که پول در بانک دپوزیت میشه پول نقد پیش ما کم میشه، دیکریز میشه بالانس. مگر بانک اکانت ما چی میشه؟ اینکریز. درسته؟ اینا وقتی که کاش دیکریز شد کاش میشه کردیت ولی بانک اکانت که چون زیاد شد ایش میشه دبیت. پس بانک ما دبیت میشه کاش اکانت ما چی میشه؟ کردیت میشه. به 20 سادگی. مشتمل میکنیم که بانک اکانت which account to cash account. What's that? To cash. To cash. How much is the amount? Amount is just 20,000. Record 20,000 on this side and record 20,000 on that. That's. Go for the next transaction. Transaction date 12. Amount withdrawn from bank account. قبلا دپوزیت کردی به بانک این ترانزکشن بود. اگه ودرا کنی اینمی چی میشه؟ برعکسش میشه. بازم اگه ودرا کنی بازم دو اکانت هست. Again bank account and cash account. Right? But of course both of them are again asset. Right? But this time you're receiving cash from the bank. Right? So definitely the cash account increased. But against this one bank account decreased. چرا bank account decrease میشه؟ بخاطر که پیسه دو یا چی میشه؟ اینجا نمارک مگر increase میشه. In order to decrease in bank account become credit, but cash account become what? Become debit. پس برعکس ده چی میشه؟ ریکارد میشه. پس نوشته میکنیم که cash account to which account? To bank account. درست؟ bank account. مقدارش چند است؟ Whereon bank is amount of course 5,000. 5,000 on this side and 5,000 on the other side. چی شد؟ ریکارد. بس را ریکارد کرده. این ترانزکشن رو ریموو میکنه. ترانزکشن نمبر 15 date 15 این ریکارد. این چی است؟ گفتن amount withdrawn by owner from bank account for his personal purpose. 8,000 is withdrawn from the bank account by owner for his personal purpose. خیلی ببینید اگر انال آنر به خاطر مسائل شخصی خودت بانک پیسه برده باشه در این صورت باید ما کدام اکانت میگیریم؟ یک اکانت رو میگیریم دراوینگ اکانت. دیگه اکانت کدام اکانت میگیریم؟ بانک اکانت. دراوینگ اکانت مربوط به کپیتال اکانت میشه مگر بانک اکانت مربوط به کدام اکانت است؟ اسید اکانت. اینال هرچی که دراوینگ کنی آیا کپیتال دیکریز نمیشه؟ کپیتال چی میشه؟ دیکریز. بانک اکانت هم دوباره چی میشه؟ همچنان دیکریز. درسته؟ یا هم دیکریز. چون از بانک پیسه میکشی بانک اکانت هم کم میشه. چون دراوینگ مربوط به کپیتال است. هرچی که دراوینگ شه سرمایه چی میشه؟ کم میشه. هرچی که برداشت شه سرمایه کم نمیشه؟ بله کم میشه. Decrease in capital itself is called what? Debit. And of course decrease in asset is called what? Credit. از یک اکانت ما دبیت دیگه اکانت چی شد؟ کردیت شد. کدام اکانت ما دبیت شد؟ Drawing account. Drawing account is debit and against this one to which account? To bank account. Right? So how much is the amount just recorded? Amount of 8,000. How much? 8,000. On the other side it is also 8,000. Go for the next transaction. Next transaction is 17, right? What is on this date? Loan has given to outsiders. In this case, we gave loan to others. If you gave loan to others, of course, we have two accounts. One account is loan account, and the second account is what? Cash account, right? Why? Because you gave loan. You gave loan to others, it become asset. And of course, cash is also asset. If you gave loan to others, تو به مردم قرض میدی. آیا قرض سر مردم زیاد نمیشه؟ زیاد میشه. مگر پولت چی میشه؟ پولت کم میشه. درسته؟ پول کم مگر قرض چی؟ زیاد. خب اینا پولت که سر مردم زیاد شده یا مگر اسید شده چی میشه؟ دبیت میشه مگر اسید دیگه چی میشه؟ کردیت.
درست است. این پس ریکارد کنیم. اینجا نشته میکنم که loan account to which account to cash account. بس خلاص. مقدارش چند است؟ مقدارش است 30. درست است. این طرف یام چند برات 30. بیایم پایین. شماره چند است؟ شماره 22. گفته loan has taken from outside است. اگر لون از بیرون گرفته باشه باز هم دو اکانت است. کدام اکانت است؟ یکی لون اکانت است، یکی کاش اکانت. مگر این دفعه لون چی میشه؟ لایبیلیتی میشه. مگر کاش چی است؟ اسید. درست است؟ بیشتر تو قرض دی اسید بود، این دفعه قرض گرفتی چی میشه؟ لایبیلیتی. هر چی قرض بگیری لایبیلیتی زیاد، اسیدت هم چی است؟ اسیدت هم زیاد. لایبیلیتی زیاد کردیت مگر در مقابل کاش زیاد چی است؟ درست است؟ ایران میتونید چی بکنید؟ ریکارد کنیم. چطور ریکارد میکنیم؟ نشته میکنیم کاش اکانت تو which account to loan account, right? To loan account. How much is the amount? Amount is equal to 60,000. Amount is equal to 60,000. So this was the example number, of course, 8, right? Number 5. See, I made one mistake in example number 8 also. Please check your example number 8 when in the next video regarding example number 8, right? So there is one point regarding example number 8, and that is, of course, date 10. It is mentioned one computer sold for 10,000, but cost was equal to 7,000, right? Previously, I have taken this one as cash, but as this transaction is not on cash, this one is on credit basis, so I have to take it on credit. ایران ما دوستا در کردیت گرفتیم. transaction number چند است؟ transaction number 10. درست است؟ اینجا گفتیم که computer sold. اینجا گفتیم one machine sold. چون ما متوجه ازی نبودیم ما ایرا کش ترانزکشن گرفتیم. پس هر دویتی با چی گرفته شد؟ کردیت ترانزکشن با چی شد؟ باید گرفته شد. درست است؟ پس یک ایران میگیریم اکاونت ریسیبل و ای بالا رو باید چی بگیریم؟ باید بگیریم اکاونت ریسیبل. درست است؟ So there are few mistakes, so you have to point out. پس اینجا کش نبوده، چی بوده؟ کردیت. چرا ما اول فکر کرده بودیم که معامله چی است؟ نقدی است. مگر معامله چی است؟ قرض است. پس که قرض است به این ترتیب با چی شد؟ تصفیه حساب شد. So these are the points that we have discussed. Please go for example number 5 once again. And thank you so much.